چند جمله هم درباره تربیت فرزند میگویم. امروز شکوه ها و شکایت ها و گله ها زیاد است. جوانای ما خوب نیستن، جوانای ما منحرف شدن، معتاد شدن، شرابخوار شدن، فیلم های مبتذل رد و بدل میکنن، ماهواره نگاه میکنن، فلان میکنن. ولی میدانید که اسلام چه میگوید؟ قرآن چه میگوید؟ الله و رسول الله چه میگوید؟ میگوید اگر پدر و مادری و جامعه‌ای فرزند صالح میخواهد باید 4 نفر صالح باشد. اگر ما میخوایم که دختر و پسرمون صالح باشن و مصلح باشن و عالم و دانشمند و مفید و پاک باشن و خدمتگزار جامعه باشن و آبروی جامعه اسلامی باشن، باید 4 نفر اول خوب بشوند. این 4 نفر کیست؟ اولین کسی که باید خوب بشود پدر هست. اگر پدری پسر خوب میخواد باید خودش اول خوب باشد، چون پدر خوب نباشد پسر خوب نطلب. اگر باشد اون یک معجزه است. یخرج الحی من المیت و یخرج المیت من الحی. اون یه بحث جداگانه است، اون قاعده کلی نیست. پس اگر فرزندان خوب بشوند باید 4 نفر خوب بشوند. اول پدر. سوال: فرزندم چرا خوب نمیشوید؟ چرا آدم نمیشوید؟ چرا تابع نمیشوید؟ چرا با خدا نمیشوید؟ اول تو خودت بگرد، جلو آینه بنشین، جلو آینه خودت تنهایی. فلانی تو خوب هستید؟ خودت خوب هستید؟ صالح هستید؟ پاک هستید؟ رابطت با خدا چقدره؟ یک شاگردی از من سوال کرد، گفت جسارت نباشه جناب استاد، تو استاد منی، شاگرد یه سوال ازت بکنه جوابت چیه؟ گفتم هر سوالی دارید بکن. گفت رابطه تو با خدا چقدر قوی است؟ چقدر این شاگرد روی خودش کار کرده تا به خودش اجازه داده به شیخش بگه رابطه تو با خدا چقدر قوی است. اگر عصای بود اونجا، اگر این سوال تو جمع میکرد همونجا خفش میکردی، خوردش میکردیم. ولی این بزرگترین خدمت به استاد کرده. از روزی که از من سوال کرده فقط فکرم مشغول کرده. استاد رابطه تو با خدا چقدر خوبه، قوی است. چه سوالی بود. اگر من واقعا این فکرم به کار بندازم چه هدیه‌ای به من داد. خودش هم نمیفهمید، دست پاش میلرزید. گفت جسارت نباشه، منظوری ندارم. نه، این بزرگترین خدمت به استادت کردی تو. اما آیا منیت ما اجازه میدهد که بپذیریم؟ اگر فرزندان خوب میخواهیم باید پدر خوبی باشیم، مگر نه فرزند خوب نبیم. یک روزی من ایستاده بودم کنار یک مردی. مرد من نمیفهمیدم سیگاریه. در خونش ایستاده بودیم. یک دفعه پسر 5 ساله 6 ساله در آمد. گفت پسرم بیا اینجا. محمد بیا اینجا. محمد آمد، اسمش محمده. محمد بیا اینجا. 5 سالشه 6 سالشه. دست کرد تو جیب 1000 تومان در آورد. گفت محمد سوپرمارکت نزدیکه، برو یه پاکت سیگار ونستان بخر بیار برای بابا. اسمش محمده. دست میکنه تو جیبش، بابای سیگاری، معذرت میخوام، 1000 تومان در میاره. میگه محمد 5 سالشه، برو سوپرمارکت یه پاکت ونستان برای بابا بخر بیار. اینطوری تربیت میکنن.
اگر این بابا پول دست بچه 5 ساله میداد، بابا این 1000 تومان بگیر اونجا یک کتاب فروشی است، برو یه داستان پیامبران بخر بیار، یک کتاب مفید بخر بیار تا برات بخونم، بابا برو فقط داستان بخر بیار. جلو بچه هم فقط باز میکنه دود میکنه، برو کبریت هم بیار. من میگیم بچه های ما خرابه، بچه های ما شیطان شدن. گاه وقتی که شهرداری اعلام میکنه، گاه وقتی شهرداری اعلام میکنه، تو زاهدان هم شهرداری هست، امروز روز پاکیزگی کوچه هاست، همه مردمی بسیط بشن، یالا دانش آموزا همه پلاستیک دستشون آشغالای تو خیابان های زاهدان پاک بکنی. دیگه چی شد؟ کوچه ها تمیز میشه. پوست پفک و پوست فلان و پوست فلان. من یه سوال میخوام بکنم، دختر و پسر ما اندازه پوست پفک ارزش ندارن که به فکرشون باشیم بلندشون بکنیم؟ پوست پفک باید تو سطل آشغالی ریخته بشه، چون جایگاهش اونجاست. بچه مسلمان جاش کجاست؟ تو مدرسه و دانشگاه و مسجد. اونو باید بلندش بکنیم اونجا بذاریم. چند جمله هم درباره تربیت فرزند میگویم. امروز شکوه ها و شکایت ها و گله ها زیاد است. جوانای ما خوب نیستن، جوانای ما منحرف شدن، معتاد شدن، شرابکار شدن، فیلم های مبتذل رد و بدل میکنن، ماهواره نگاه میکنن، فلان میکنن. ولی میدانید که اسلام چه میگوید؟ قرآن چه میگوید؟ الله و رسول الله چه میگویند؟ میگویند اگر پدر و مادری و جامعه‌ای فرزند صالح میخواهد باید 4 نفر صالح باشند. اگر ما میخوایم که دختر و پسرمون صالح باشند و مصلح باشند و عالم و دانشمند و مفید و پاک باشند و خدمتگزار جامعه باشند و آبروی جامعه اسلامی باشند، باید 4 نفر اول خوب بشوند. این 4 نفر کیست؟ اولین کسی که باید خوب بشود پدر هست. اگر پدری پسر خوب میخواد باید خودش اول خوب باشد، چون پدر خوب نباشد پسر خوب نطلب. اگر باشد اون یک معجزه است. یخرج الحی من المیت و یخرج المیت من الحی. اون یه بحث جداگانه است، اون قاعده کلی نیست. پس اگر فرزندان خوب بشوند باید 4 نفر خوب بشوند. اول پدر. سوال: فرزندم چرا خوب نمیشوید؟ چرا آدم نمیشوید؟ چرا تابع نمیشوید؟ چرا با خدا نمیشوید؟ اول تو خودت بگرد، جلو آینه بنشین، جلو آینه خودت تنهایی. فلانی تو خوب هستید؟ خودت خوب هستید؟ صالح هستید؟ پاک هستید؟ رابطت با خدا چقدره؟ یک شاگردی از من سوال کرد، گفت جسارت نباشه جناب استاد، تو استاد منی، شاگرد یه سوال ازت بکنه جوابت چیه؟ گفتم هر سوالی دارید بکن. گفت رابطه تو با خدا چقدر قوی است؟ چقدر این شاگرد روی خودش کار کرده تا به خودش اجازه داده به شیخش بگه رابطه تو با خدا چقدر قوی است. اگر عصای بود اونجا، اگر این سوال تو جمع میکرد همونجا خفش میکردی، خردش میکردیم. ولی این بزرگترین خدمت به استاد کرده. از روزی که از من سوال کرده فقط فکرم مشغول کرده. استاد رابطه تو با خدا چقدر خوبه، قوی است. چه سوالی بود. اگر من واقعا این فکرم به کار بندازم
چه هدیه‌ای به من داد. خودش هم نمیفهمید، دست پاش میلرزید. گفت جسارت نباشه، منظوری ندارم. نه، این بزرگترین خدمت به استادت کردی تو. اما آیا منیت ما اجازه میدهد که بپذیرید؟ اگر فرزندان خوب میخواهیم باید پدر خوبی باشیم، مگر نه فرزند خوب نبیم. یک روزی من ایستاده بودم کنار یک مردی. مرد من نمیفهمیدم سیگاریه. در خونش ایستاده بودیم. یک دفعه پسر 5 ساله 6 ساله در آمد. گفت پسرم بیا اینجا. محمد بیا اینجا. محمد آمد، اسمش محمده. محمد بیا اینجا. 5 سالشه 6 سالشه. دست کرد تو جیب، 1000 تومان در آورد. گفت محمد سوپرمارکت نزدیکه، برو یه پاکت سیگار ونستون بخر بیا برای بابا.